درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. در خدمتتونم امروز با یک آموزش بسیار جذاب و زیبای دیگه. قرار هست با هم دیگه موتیف بسیار زیبایی رو با هم بافت بزنیم که نمونه از موتیف سبک بافت چینی هستش. بسیار زیبا و حرفه‌ای بافته شده، یک کار ماندالایی فوق‌العاده جذاب و زیبا. موتیف های بسیار زیبا رو میتونید به صورت تک استفاده کنید برای کوسن، برای کیف، برای شال مبل، یا اینکه میتونید مثل من اون رو با الگویی که من میگم تبدیل به یک پتو کنید. هر یک از این موتیف ها 25 سانتی متر شده برای من. البته من این رو با کانوای آکریل تاب و قلاب شماره 2.5 بافت زدم. خب قلابتون بزرگتر نخه، یه مقدار ضخیم‌تر هم داشته باشید، قطعاً یه کار بزرگتری رو بهتون میده. رنگبندی کاملا سلیقه‌ای. من حدوداً میشه گفت 10 تا 12 رنگ، حالا بعضیا کمتر بعضیاش بیشتر، در این کار استفاده کردم. این با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. ممنون میشم قبل از اون ویدیو رو لایک کنی و سابسکرایب کانال هم یادت نره. لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میزنید و 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله و میام درون حلقه یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند، 2 زنجیره و اون رو با اون 5 تا زنجیره 8 مرتبه تکرار میکنم. یعنی 7 تا پای بلند دیگه میبافم به فاصله 2 زنجیره که با اون 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم 8 تا پایه بلند داشته باشم به فاصله 2 زنجیره. بلندها رو بافتم، نخ حلقه رو میکشم، میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رجم از اون 5 تا زنجیره‌ای که بافته بودم و یک زنجیره میزنم اینجا، نخم رو قطعش میکنم به این صورت. برای شروع رج دوم با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدیم. همون جایی که روی اون زنجیرهایی که بست زدیم میایم نخمون رو همونجا وصلش میکنیم و 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند و 4 تا زنجیره دیگه هم میزنم برای فاصله. رو همینجا 7 تا زنجیره زدم و در ادامه فضا رها میشه. میام روی پایه بلند بعدی یک پایه بلند میبافم و 4 تا زنجیره برای فاصله. تکرار میکنم. روی پایه بعد یک پایه بلند و 4 تا زنجیره میزنم. در نهایت ما همون 8 تا پایه بلند رو داریم و 8 تا فضای 4 زنجیره‌ای و به این صورت رج رو به انتها رسوندم. آخر رج بست میزنم روی سومین زنجیره شروع رجم و یک زنجیره میزنم، نخم رو دوباره قطعش میکنم و با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدم. برای شروع رج سوم با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدم. بافت روی پایه های رها شده رج اول قرار هست بافت انجام بشه به این صورت که این زنجیره ها رو به رو میارم و در فضای زنجیره‌ای خود فضا رو کامل میگیرم، میام نخم رو اینجا وصلش میکنم و 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه. همونجا 2 تا پایه بلند نیمه دیگه میبافم که بشه 3 پایه بلند نیمه و همه رو با هم یکی میکنم. به این صورت یک خوشه بافتم و 1 2 3 4 زنجیره برای فاصله میدم. میام توی فضای زنجیره یعنی پایه رها شده بعدی تا از پشت این زنجیره ها ادامه میدم. 3 تا پایه بلند نیمه میبافم، 2 و 3 همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و 4 تا زنجیره برای فاصله میدم و این الگو رو توی همه فضاها تکرار میکنم. در نهایت ما باید 8 تا خوشه بافته باشیم که بینشون 4 زنجیره فاصله است. یعنی 8 تا فضای 4 زنجیره‌ای هم این پشت ما داریم. خب به این صورت
الگو رو کاملش میکنم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم میایم بست میزنیم روی 4 تا زنجیره رو زدیم، اولین خوشه‌ای که داشتیم و یک زنجیره میزنم، نخ رو اینجا قطعش میکنم. به این صورت. برای شروع رج 4 با رنگ بعدی بافت در فضاهای زنجیره‌ای سفید رنگ حالا انجام میشه. به این صورت که میام درون یکی از این فضاها نخم رو وصلش میکنم و 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و 2 بار نخ سر قلاب میگیرم، همونجا یک پایه دوبل نیمه میبافم، یعنی مرحله آخرش رو نگه میدارم و میام در ادامه روی خود پایه بلند 2 بار نخ سر قلاب، یک پایه دوبل نیمه دیگه هم میبافم به این صورت و در فضای زنجیره بعدی تکرار میکنم 2 تا پایه دوبل نیمه دیگه هم توی این فضا میبافم به این صورت. و حالا میخوام همه رو با هم یکی کنم، ولی توی 2 مرحله اون کار رو انجام میدم، یعنی دونه آخر رو نگه میدارم، 2 بار اون کار رو انجام میدم و یکی میکنم و در ادامه 1 2 زنجیره میزنم. حالا همین ابتدای 2 تا زنجیره اینجا رو میگیرم و یک پایه بست میزنم، در واقع یک پایه پیکوت اینجا میبافم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم، میام توی همین فضا یک پایه بست میزنم. ما الان اینجا یک گلبرگمون رو بافتیم و ادامه میدم 1 2 3 4 زنجیره میزنم، 2 بار نخ سر قلاب. این الگو دیگه از ابتدای رج تکرار میشه. توی همین فضا یک پایه دوبل نیمه، روی خود پایه یک پایه دوبل نیمه، توی فضای بعد 2 تا پایه دوبل نیمه میبافم به این صورت و حالا توی 2 مرحله اون رو میبافم، دونه آخر رو نگه میدارم، این هم دومیش و 2 تا زنجیره میزنم. این قسمت که الان 2 تا بافت رو زدیم، این نخش رو اینجا میگیرم و یک بست میزنم، یک پایه پیکوت اینجا میبافم. 1 2 3 4 زنجیره توی همون فضا یک پایه بست میزنم. ببینید دوستان این الگو باید تکرار بشه. 1 2 3 4 زنجیره میزنم، توی همون فضا یک پایه دوبل نیمه، روی پایه یک پایه دوبل نیمه، در فضای زنجیره‌ای بعدی 2 تا پایه دوبل نیمه میبافم و توی 2 مرحله اون رو 2 تا یکی میکنم. 2 زنجیره برای فاصله و تبدیلش به پایه پیکوت. 1 2 3 4 زنجیره توی همون فضا یک پایه بست. به این صورت من 3 تا از گلبرگ ها رو بافتم و اون رو کاملش میکنم. رج رو که به انتها رسوندیم، خوشه آخر رو بافتیم و حالا 4 تا زنجیره میزنم و میام بست میزنم روی همون اولین زنجیره‌ای که روی خوشه اول بافته بودم به این صورت و یک زنجیره میزنم، نخ رو قطعش میکنم به این شکل. شروع رج 5 من با رنگ شماره 2 دارم بافت رو انجام میدم. خب میام بافت روی رج 3 این خوشه هایی که بافتیم قرار هست انجام بشه، گلبرگ رو به رو میارم در فضای زنجیره‌ای قبل از حالا یکی از خوشه ها، فرقی نمیکنه، میام نخم رو وصلش میکنم و یک زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و 1 2
3 زنجیره. حالا این خوشه به رو میاد. میخوام دور همین خوشه‌ای که با آبی کمرنگ بافتم یک پایه بلند ببافم به صورت برجسته از رو. پس دور خوشه رو به این صورت میگیرم و یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 3 زنجیره میزنم پشت بافت. در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. دوباره به رو میاد گلبرگ‌ها. دور خوشه بعدی رو میگیرم توی رج 3. یک پایه بلند به صورت برجسته از رو. 3 زنجیره الگو رو تکرار میکنم. میام پشت بافت. در فضای 3 زنجیره‌ای تو رج 3 یک پایه کوتاه. 3 زنجیره گلبرگ‌ها به رو. دور همون خوشه توی رج 3 رو به صورت برجسته از رو میگیرم. یک پایه بلند میبافم و 3 زنجیره میزنم. میام توی فضای بعدی یک پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره و به این صورت این الگو رو من دور تا دور کارم تکرارش میکنم. رج رو به اتمام رسوندیم. در آخر رج بعد از 3 تا زنجیره بست روی پایه کوتاه اول رج میزنیم و یک زنجیره نخمون رو اینجا کاتش میکنیم. میشه شکل بافتمون در پایان رج 5. برای شروع رج 6 با رنگ بعدی بافت رو شروع میکنم. بافتمون روی رج 5 توی این فضاهای زنجیره‌ای بافت انجام میشه. کلا روی بافت روی رج 5 هستش. خب اینجا هم جایی که من بست زدم. میام توی فضای زنجیره‌ای و نخم رو وصلش میکنم تو فضای زنجیره‌ای قبل از این پایه برجسته‌ای که بافته بودم. 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله و در ادامه میام روی پایه برجسته به صورت برجسته از رو این پایه رو میگیرم و یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 زنجیره میزنم. میام پشت بافت توی فضای زنجیره‌ای بعدی فضایی رو جان اندازید. یک پایه بلند اینجا میبافم. 2 زنجیره میزنم. فضای بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره و روی دور پایه برجسته رو میگیرم به صورت برجسته از روی یک پایه بلند، 2 زنجیره، فضای زنجیره‌ای بعد یک پایه بلند. ببینید اینا یک گروه تشکیل میده، 3 تا 3 تا. ببینید به این صورت 2 زنجیره میزنم. در فضای بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره روی پایه برجسته در واقع دورش رو میگیرم، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره پشت بافت، یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره و به همین صورت الگو رو تکرار میکنم. ببینید این میشه شکل بافتمون که این گلبرگ ها رو قرار میگیره. به این صورت این الگو رو کاملش میکنم. رج رو که به آخر رسوندیم، این پشت بافت هستیم، روی بافت میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم از اون 5 تا زنجیره‌ای که بافته بودیم و به این صورت رج رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رج 7 دوستان میتونید رنگ نختون رو قطع کنید، با رنگ دیگه ادامه بدید یا اینکه با همین رنگ مثل من کار رو دنبال کنید. میام همینجا یک زنجیره میزنم، یک پایه کوتاه روی همین پایه و در فضای زنجیره‌ای بعد 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 و 2. پایه کوتاه دوم رو نیمه میبافم و برای کامل کردنش رنگ جدید رو اضافه میکنم. با رنگ شماره 1 بافت رو ادامه میدم. به این صورت 2 تا یکی آخر رو با رنگ زرد میام انجام میدم و ادامه میدم. نخ سبز هم همراه هم هست. میام روی پایه برجسته با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی میبافم. نخام رو کامل میکشم. پفی که بافتم زنجیرش رو میام با رنگ سبز میزنم به این صورت و اون رو میبندم.
نخام رو کامل میکشم. خب به این شکل. در فضای زنجیره بعدی 2 تا پایه کوتاه میبافم. روی پایه 1 پایه کوتاه، فضای زنجیره بعد 2 تا پایه کوتاه میبافم. دوستان یادتون نره که نخ اصلی که سبز رنگ بود حالا اینجا برای من همراهمون هست. 1 و 2. روی پایه بعد 1 پایه کوتاه، در فضای بعدی 2 پایه کوتاه میبافم. باز به پایه برجسته که میرسم تغییر رنگ میدم و نخ رو میکشم، با رنگ زرد ادامه میدم. میام روی پایه برجسته به صورت با 3 بار نخ گرفتن 1 پایه پفی میبافم و زنجیرش رو میام با رنگ سبز میزنم. ادامه میدم در فضای زنجیره بعد 2 پایه کوتاه، روی پایه 1 پایه کوتاه، در فضا 2 پایه کوتاه، روی پایه 1 پایه کوتاه، در فضای بعدی هم 2 پایه کوتاه میبافم. به پایه برجسته که رسیدم تغییر رنگ میدم، نخ‌ها رو میکشم و روی پایه برجسته با 3 بار نخ گرفتن 1 پایه پفی میبافم. 2 تا زنجیره آخرش رو با سبز میزنم و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. از این پایه پفی تا این پایه پفی من 8 تا پایه کوتاه بافتم و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. خب به این صورت رنج رو که به انتها رسوندیم، پایه کوتاه ها رو بافتیم و در آخر رنج میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم 1 زنجیره و نخ رو قطعش میکنم. نخ سبز رو قطع کردم. پشت بافت حالا میام نخ زرد رنگ رو یه خورده ادامه بهش میدم و قطعش میکنم. نخ چسبیده به این. خب ببینید این میشه شکل بافتمون در پایان رج 7. برای شروع رج 8 من با رنگ شماره 2 بافت رو ادامه میدم. میام همون پایه‌ای که بهش بست زدم روی همون پایه نخم رو وصلش میکنم، 1 زنجیره میزنم و همونجا 1 پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم روی پایه ها. 8 تا پایه کوتاه باید ببافم. 1 2 3. ببینید به پفی که میرسم من 2 تا پایه زرد دارم. خب روی 1 پایه بافت میزنم. الان ببینید 1 2 3 پایه بعدی 4. این پایه زرد بعدی رو رها میکنم، میام روی پایه بعد 5 6 7 و 8. هشتمی رو که بافتم گلبرگمون رو میارم از درون فضای پیکوت وارد میکنم، میرم روی پایه بعدی همزمان میگیرم 1 پایه پیکوت میبافم، 1 پایه کوتاه. خب و ادامه میدم روی 8 تا پایه جا نمونه جز اونی که گفتم. 1 2 3 4. 1 پایه زرد اینجا رهاست. 5 6 7 و 8. و حالا میام از درون پیکوت روی گلبرگ و پایه بعدی همزمان وارد میشم، 1 نخ میگیرم، 1 پایه کوتاه. الگو رو تکرار میکنم. 1 2 3 روی پفی 1 پایه میگیرم. 4 1 پایه رها میشه. بعدی 5 6 7
8 پایه کوتاه میزنم از درون پایه پیکوت روی گلبرگ. همزمان یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه. به این صورت شکل بافتمون هست و اون رو خب ببینید به آخر رج که رسیدیم من 8 تای آخر رو بافتم، یک پایه برام باقی موندش که اون یک پایه رو هم میام و به این صورت گلبرگ رو میارم یک پایه کوتاه و در واقع کار رو تموم میکنم. پایه ها من به اتمام رسید و بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم. حالا اینجا ما نخمون رو قطعش نمی کنیم، یه خورده نخ رو گشادش میکنم، حلقه رو در واقع، و کلاف رو از توی اون رد میکنم. به این صورت میخوام اینجا یه گره ایجاد شه براش که نخم باقی بمونه. خب به این صورت. و حالا میام با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدم. برای شروع رج نهم یه گره سر قلاب میزنیم و میام همونجا که الان بست زدیم و نخ سفیدمون هست نخ حلقه رو وصلش میکنم به این صورت و 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 روی پایه ها، 2 نخ سفید هم همراه همه، 3 4 اضافه نخ رو هم میگیرم، 5 6. خب ببینید 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 1 2 3 4 5 6 7، در کل 7 تا پایه بلند بافتم. پایه بلند هفتم رو 2 تا یکی کردنش رو میام با رنگ قبلی انجام میدم. به این صورت 2 تا یکیش رو که انجام دادم، حالا میام همین پایه ای رو که الان روش، ببینید این پایه‌ای هست که من پایه بلند هفتم رو روش بافتم. خب میام دور این پایه، ببینید به این صورت، این پایه‌ای که الان بافتم روی گندمیش من بافت زدم و میام خود این دونه رو میگیرم به صورت برجسته از رو، یک پایه بلند میبافم نیمه. 2 تا یکیش رو با رنگ بعدی میام انجام میدم. یه خورده فقط باید دقت کنید. نخ‌ها رو میکشم به این صورت. میام روی پایه بعدی، ببینید این پایه برجسته ای رو که بافتم، پایه بعدش اینجا یک پایه بلند میبافم. پایه بعد میشه روی پایه‌ای که کوتاهی که روی برگ هست. خب یک پایه بلند نیمه دیگه هم اینجا میبافم. 2 تا یکیش رو میام با رنگ سفید انجام میدم به این صورت. خب و حالا میام اینجا یه خود دقت داشته باشید دوستان. ببینید این پایه برجسته هستش که من الان اینجا بافتم. خب به این صورت بافت رو میخوام روی این پایه انجام بدم. این پایه کوتاه زیرش هست. خب من میخوام قلاب رو به این صورت وارد کنم، بیام روی پایه کوتاه، از اینجا بیام بیرون و اینجا یک پایه بلند ببافم. خب به این صورت پس نخ سر قلابم هست، قلاب رو به این صورت وارد میکنم و میبرم روی دونه پایه کوتاه زیرش، به این صورت یک پایه بلند میبافم. انگاری که من پایه بلند برجستم و زیر این پایه بلند بافتم. نیمه میبافم، 2 تا یکی نمی کنم، نخ میگیرم، میام روی زمینه بافتم. این پایه هست که الان بافت زدیم، به این کار ندارم. میام روی پایه بعدی، این پایه هم رها میشه. پایه بعد به صورت برجسته از رو یک پایه بلند نیمه میبافم. برای 2 تا یکی کردنش باز هم تغییر رنگ میدم.
خیلی شمرده میگم دوستان که متوجه بشید. خب به این صورت. حالا میام روی من این اضافه نخ رو اینجا بچینم که راحت تر بافت انجام بدیم. خب حالا ما اینجا یک پایه رها کردیم، درسته؟ خب پس میام پشت باف، نخم همراه هم هست، روی پایه رها شده 2 تا پایه بلند اینجا می بافم، 1 پایه رها شده و 2 تا یکی کردنش رو دوباره با رنگ سفیدم میام انجام میدم به این صورت. خب و میام همین پایه‌ای که الان من روش پایه برجسته بافتم، دور همین پایه رو میگیرم، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم نیمه، 2 تا یکیش رو با رنگ بعدی. خب این شد شکل بافتمون که تو هر قسمت تکرارش میکنم. حالا ادامه میدم با رنگ توسی بافتم رو از روی، ببینید این پایه برجسته‌ای که بافتم درست پایه کناره شروع به باف میکنم، 6 تا پایه بلند میبافم، 1 نخها کشیده، 2 3 4 5 6 پایه بلند بافتم. پایه بعدی 2 تا پایه بلند یک جا می بافم، 1 و 2 به این صورت. ادامه میدم 7 تا پایه بلند می بافم، تکرار از ابتدای رج هست دوستان، 1 2 3 4 5 6 و 7. هفتمی رو 2 تا یکیش رو میام با رنگ سفید انجام میدم به این صورت و این قسمت رو دوباره باید تکرار کنیم. خب و میام روی همین پایه‌ای که الان من روش گندمیش رو گرفتم و پایه بلند آخر رو بافتم، همون پایه رو میگیرم، یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه میبافم، 2 تا یکیش رو با رنگ توسیم انجام میدم به این صورت. پایه بعد همین پایه کنارش هست، یک پایه بلند، پایه بعد درست میفته روی کوتاهی که روی برگ هست. من مدام این رو تکرارش میکنم، یک پایه بلند نیمه، 2 تا یکیش رو با رنگ سفید میام انجام میدم و حالا دوباره میخوام روی این پایه اینجا پایه برجسته ببافم. این پایه برجسته‌ای که اینجا داریم، قلاب رو به این شکل وارد میکنم، میخوام روی گندمی پایه کوتاه زیرش بافت بزنم، پس قلاب رو به این صورت وارد میکنم و یک پایه بلند نیمه میبافم، کامل نمی کنم. این پایه هست که الان روش بافت زدیم، کار ندارم، پایه بعدی هم رها میشه، پایه بعد به صورت برجسته از روی یک پایه بلند میبافم، 2 تا یکیش رو میام با رنگ توسی انجام میدم به این صورت و در ادامه پایه رها شده رو از پشت میام میگیرم و ببینید پایه رها شده، نخ سفید همراه هست، 2 تا پایه بلند ساده اینجا میبافم، 1 و 2 دومی رو 2 تا یکی آخرش رو تعویض رنگ انجام میدم به این صورت و میام دوباره دور همین پایه‌ای که الان برجسته بافتم، یک پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم، نیمه، 2 تا یکیش رو تغییر رنگ میدم به این صورت. خب و ادامه میدم روی 6 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم، 1 2
3 4 5 و 6. پایه بعدی 2 پایه بلند یک جا می بافم، 1 و 2. به این صورت ببینید نیمه از بافت رو انجام دادیم با هم و ادامه میدم روی 7 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. تکرار همونطور که گفتم از اول رج هست. 2 3 4 5 6 و 7. هفتمی رو تغییر رنگ و تکرار الگو به این صورت. خب امیدوارم کامل متوجه شده باشید. هر جا که متوجه نشد میتونید فیلم رو عقب بزنید و دوباره تکرار کنید یا آهسته ترش کنید. به این صورت این هم پشت بافت هست هم روی بافت. با دقت اون رو کامل میکنید. خب به این صورت من تقریبا رج رو به اتمام رسوندم. ببینید من 6 تا بعد از این قسمت آخر پای برجسته ها 6 تا پایه بلند رو بافتم. پایه آخر 2 تا پایه بلند رو یک جا می بافم و میام بست میزنم روی سومین زنجیره شروع رج و رج رو اینجا به پایان میرسونم. میتونید با همین رنگ ادامه بدید یا اینکه این رنگتون رو قطع کنید. رنگ سفید رو من قطعش نکردم چون که رنگ سفید رو اینجا باز لازم داریم. خب به این صورت برای شروع رج دهم با رنگ جدید بافت رو ادامه میدم. من یه آبی خیلی روشن دارم استفاده میکنم. همون پایه‌ای که الان روش بست زدم میام روی همون پایه نخ جدید رو در واقع وصلش میکنم. 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم، کامل میبافم به این صورت و این نخ رو خود آزاد میذارم. حالا با رنگ سفید میام بافت رو ادامه میدم. میام روی پایه بعد، ببینید این گندمی پایه بعد هست. خب لوپ جلو لوپ پشت، لوپ جلو رو میگیرم با رنگ سفید، 1 2 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه. همونجا 3 تا پایه بلند نیمه دیگه میبافم، 1 2 و 3 که رو هم میشه 4 تا. خب همه رو با هم یکی میکنم، 1 زنجیره 1 خوشه بافتم. این نخ رو یه خورده آزاد میذارم. حالا قلابم رو درون نخ آبی رنگ میبرم، 1 نخ میگیرم، از درون حلقه سفید رنگ هم رد میشم. ببینید یک بار دیگه نشون بدم. 1 نخ میگیرم، از درون حلقه رد میشم، میام پشت بافت. ما لوپ جلویی رو گرفتیم دیگه، لوپ پشتی باقی مونده، پس لوپ پشتی رو هم میگیرم. حالا این نخ ها رو یک پایه بلند به این صورت میبافم و نخ سفید رو اینجا میکشم، کارم بسته میشه و میام روی پایه بعدی یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند، یعنی من 2 تا پایه بلند بافتم. این الگو تکرار میکنم یک بار دیگه، نخ رو آزاد میذارم. باز هم با نخ سفید میام ادامه میدم. روی پایه بعدی لوپ جلویی رو میگیرم، 2 زنجیره به عنوان یک پایه بلند نیمه و همونجا 1 2 و 3 پایه بلند نیمه دیگه هم بافتم. همه رو یکی میکنم، 1 زنجیره 1 خوشه. میام درون حلقه آبی رنگم، قلاب رو که وارد کردم 1 زنجیره 1 نخ میگیرم، از درون حلقه سفید رد میکنم، پشت بافت لوپ پشتی همین پایه رو میگیرم، 1 نخ میگیرم و به صورت پایه بلند اون رو میبافم.
حالا نخ سفید رو که میکشم این کار جمع میشه. به این صورت میام روی پایه بعدی، یک پایه توسی رنگ دارم اینجا. خب روی پایه توسی رنگم یک پایه بلند میبافم. اینجا تغییر رنگ میدم با رنگ سفید. 2 تا یکیش رو انجام میدم. در واقع میرسم به پایه برجسته ها. حالا دور پایه برجسته، اولین پایه برجسته، یک پایه بلند برجسته از رو می بافم و دور خوشه بعدی ببینید به این صورت خوشه رو به این شکل می گیرم. یک پایه بلند برجسته از رو نیمه می بافم. 2 تا یکیش رو میام با رنگ آبی انجام میدم. به این صورت نخم رو میکشم. حالا ببینید من الان پشت بافتم، اینجا رو دقت کنید، به این پایه سفید کار ندارم. از پایه توسی رنگ میشمارم. 1 2 3 4 و 5. از این توسی تا این دونه آخر توسی رنگ اینجا 5 تا پایه دارم. خب میام روی این 5 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم. به این صورت نخ سفید رو هم میارم. 1 2 3 4 و 5. پنجمی رو که بافتم 2 تا یکی آخرش رو با رنگ سفید انجام میدم. به این صورت. خب و در ادامه دوباره میام دور همین خوشه یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. به این صورت. دور پایه برجسته بعد هم یک پایه بلند برجسته از رو که 2 تا یکی آخرش رو میام تعویض رنگ میکنم. به این صورت. ببینید این میشه. در ادامه روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. به این صورت اون رو آزاد میذارم و ادامه میدم. پایه بعد لوپ جلویی رو میگیرم. 1 2 زنجیره میزنم. همونجا 3 تا پایه بلند نیمه میبافم. همه رو یکی میکنم. 1 زنجیره میزنم. حلقه رو یه خورده آزاد میذارم. میام حلقه آبی رو میگیرم. 1 نخ میگیرم. از درون حلقه سفید رد میکنم. پشت باف لوپ پشتی همین پایه 1 نخ میگیرم و به صورت یک پایه بلند اون رو میبافم. نخ سفید رو میکشم. کارم بسته میشه. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. به این صورت. و این رو باید تکرار کنم. یک بار دیگه تکرار میکنم تا برسم به قسمت پایه برجسته ها. گندمی پایه بعد رو میگیرم. 2 زنجیره همونجا. 3 پایه بلند نیمه دیگه هم میبافم. یکی میکنم. 1 خوشه 1 زنجیره. حلقه آزاد. قلاب درون حلقه آبی 1 نخ میگیرم. درون حلقه سفید روی لوپ پشتی نخ میگیرم و به صورت یک پایه بلند اون رو میبافم و نخ سفید رو میکشم. ادامه میدم. 2 پایه بلند با آبی میبافم و ادامه میدم. این بافت رو 2 تا پایه بلند که بافتم، پایه بعدی باید 1 پایه ذرتی بافته بشه. خب به این صورت اون رو کامل میکنم. این قسمت ما باید 5 تا پایه ذرتی داشته باشیم. ببینید به این صورت این قسمت ما باید 5 تا پایه ذرتی داشته باشیم. این پایه ذرتی ها رو میبافیم تا میرسیم به قسمت پایه برجسته ها. خب دوستان به این صورت من این 5 تا ذرتی یا حالا خوشه رو بافتم. حالا این قسمت میرسم به این پایه برجسته ها. قبلش یک پایه دارم. خب روی این یه دونه پایه یک پایه
بلند، یک پای بلند میبافم نیمه، دو تا یکیش رو با رنگ سفید انجام میدم و الگو رو تکرار میکنم. درست چیزی رو که این قسمت بافته بودم میام اینجا تکرارش میکنم. دور پای برجسته یک پای بلند برجسته از رو میبافم، دور پای برجسته در واقع دور خوشه برجسته به این صورت قلاب رو وارد میکنم، یک پای بلند برجسته از رو ولی نیمه میبافم، دو تا یکیش رو با رنگ آبی میام انجام میدم. حالا پشت بافتم من 5 تا پایه دارم، دوباره بهتون نشون میدم. از روی اولین پایه‌ای که با توسی بافتم شروع میکنم، 1 2 3 4 5 از این توسی تا این توسی رو میام روشون یک پایه بلند میبافم به این صورت. 1 2 3 4 و 5. پنجمی رو که بافتم دو تا یکیش دوباره با رنگ سفید انجام میدم به این صورت و میام دور خوشه دوباره به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم به این صورت و دور پایه برجسته بعدی یک پایه بلند میبافم که دو تا یکیش رو در واقع میام با رنگ آبی انجام میدم به این صورت. خب و ادامه میدم. روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم و تکرار پایه ذرتی ها. پایه بعد رو میگیرم لوپ جلویی و دو تا زنجیره همونجا، 3 پایه بلند نیمه میبافم، یکی میکنم، یک زنجیره نخ آزاد با نخ آبی وارد میشم، نخ میگیرم، از درون حلقه رد میشم، پشت باف لوپ پشتی همین پایه رو میگیرم به این صورت، یک پایه بلند میبافم، نخ حلقه خوشه رو میکشم، دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم و به همین صورت این قسمت همونطور که گفتم 5 تا پایه ذرتی بافته میشه. اینجاها رو دقت داشته باشید. این شکل بافتمون هست، دوبار توضیح داده شده، خیلی راحت میتونید این رو ببافید کامل کنید. خب بعد از اینکه رج رو به اتمام رسوندم، ببینید آخر رج من 3 تا خوشم رو بافتم، 2 تا هم که ابتدا داشتم رو هم میشه 5 تا. تعویض رنگ رو انجام دادم و بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رجم و اینجا یک زنجیره نخ رو قطعش میکنم به این صورت. پشت بافت هم میام نخ سفید رنگ رو یه خورده ادامه بهش میدم و بعد اون رو قطعش میکنم. خب تمیزکاری های اینها رو هم در ادامه انجام میدم به این صورت. این رج رو که یه مقدار چالشی بود رو به اتمام رسونیم. حالا دیگه از این به بعد رج دیگه روی روال میافته. ادامه میدم با رنگ بعدی. من با همون رنگ توسی میام ادامه میدم بافت رو، یه گره میزنم سر قلابم و میام از همون جایی که بست زدیم نخ رو وصلش میکنم به این صورت. یک زنجیره میزنم همونجا، یک پایه کوتاه میبافم، ادامه میدم روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه بافت میزنم. رج 11 رو داریم با هم میبافیم که توی این رج روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه بافته میشه و در پایان این رج ما باید 96 پایه کوتاه داشته باشیم. به این صورت ادامه میدم. دقت کنید پایه جا نمونه که بعد میخوایم کار رو مربع و اینا کنیم دونه کم نیاریم به این صورت. خب ببینید پایه کوتاه بافتم، اون رو دور تا دور کامل میکنم. خب من رج رو به انتها رسوندم، نخ رو قطعش کردم، میشه شکل بافت